سلام، خیلی خوش اومدیم به یک ویدیو دیگه در کانال یوتیوب من سما هستم، مربی فیتنس و کسی که 50 کیلو تجربه کاهش وزن داشته. هدفم از تشکیل این کانال این هستش که تمام تجربیات خودم رو در اختیار شما بذارم، از رژیم غذایی، تغییر لایف استایل، ورزشایی که انجام میدم و کلی تجربه که توی این مدت من کسب کردم و واقعا خیلی سخته که آدم بتونه 50 کیلو کاهش وزن داشته باشه. بنابراین اگر جزء افرادی هستی که میخوای لایف استایلت رو تغییر بدی، ورزش قدرتی انجام بدی، خوشتیپ خوشگل بشی، تازه کاهش وزن داشته باشی، با من توی این کانال همراه باش چون کلی تجربه قراره در اختیارت بذارم. بریم با هم ببینیم امروز قراره چه تغذیه‌ای داشته باشیم، چه غذاهایی درست کنیم و ورزشمون چیه. من دارم میرم باشگاهی تمرین خوب داشته باشم. بریم ببینیم که قراره امروز چه تمریناتی با هم دیگه انجام بدیم و یک سری سوالات شما هم قراره امروز پاسخ بدم. پس با من همراه باشین. بریم یه روز جدید اما انگیزه بیشتر از قبل. صبحونه امروز رو من آوردم توی باشگاه. صبحونه امروز اوتمیل هست، اوتمیل پروتئینی هست که توی ویدیوهای قبلی هم بهتون گفتم، اما بازم میگم یه پیمونه جوی 2 سرپرک و یه پیمونه پودر پروتئین کازئین رو گذاشتم با هم دیگه پختش و ریختم توی این ظرف. بر روشم از دانه ها و مغز ها استفاده کردم. مغز بادام درختی هستش، بادام هندی هستش و یه دونه گردو و کمی انگور. حالا اگر موز داشتم به جای انگور موز میریختم، اما چون موز نداشتم انگور ریختم. خیلی هم خوشمزه شد، اتفاقا میتونه برای تنوع هم خوب باشه. آوردم توی باشگاه و با قهوه کنار این ویوی خوشگل. اینجا باشگاه ماه توی تهران، توی اطلس مال هستش و من اینجایی که الان دارم ویدیو میگیرم کنج دنج منه. صبحونم و حسابی خوردم و رفتم برای یه تمرین خوب. تمریناتی که امروز گرفتم اتفاقا تمریناتی هستش که شما توی خونه هم میتونید انجام بدین. برای عضلات بازو هستش و عضلات ساعد دست هستش که میتونه حرکات خیلی خوبی باشه. این حرکت رو شما میتونید با یه میز توی خونه انجام بدین، ولی دقت کنین این حرکتیه که برای افراد مبتدی خوب نیستش. ولی حرکت دومی که با دمبل دارین میبینید حرکتی هستش که برای ساعد دست خیلی خوب هستش. چرا ما حرکت برای ساعد دست انجام میدیم؟ برای اینکه خیلی وقتا بدن شما توانایی این رو داره که بتونین وزنه‌های بزرگتر بردارین و قدرت عضلاتتون بیشتر باشه، اما این ضعف مچ دست و ساعد دست هست که اجازه نمیده شما از وزنه‌های بزرگتر استفاده کنین. بنابراین این سری تمریناتی که الان دیدین تمریناتی هستش که باعث تقویت مچ دست و ساعد دست میشه و خیلی وقتا ما میبینیم حتی کسایی که شاغل هستن دچار درد توی ناحیه مچ دست و ساعد دستشون میشن که با 2 تا دمبل ساده شما این حرکات رو میتونید انجام بدین و باعث تقویت مچ دستتون و ساعد دستتون بشین که هم توی ورزش بهتون کمک میکنه، هم توی کارهای روزمره بهتون کمک میکنه که عضلاتتون قوی بشه که بتونید دستای قوی تری داشته باشین و کارها رو به صورت بهتری انجام بدین. پس این حرکات رو بچه‌ها جدی بگیرین. حرکات بعدی که میخوایم ببینیم حرکات برای بازو هستش. خب من اینجا دارم جلو بازو انجام میدم. جلو بازو با دمبل هستش. میتونید توی خونه با یه دمبل یا حتی با یه بطری آب معدنی و توی باشگاه با دمبل این حرکت رو انجام بدین. حرکت بعدی حرکت پشت بازو هستش که دستتون رو به صورت جفت پشت سرتون میگیرین با یه دمبل و آرنجتون رو خم میکنین و صاف میکنین. این حرکت یکی از حرکت‌های بسیار عالی هست برای تقویت عضلات پشت بازو و توی خونه هم به راحتی میتونین حرکت رو انجام بدین. توجه داشته باشین این حرکت رو به صورت تک دست هم میتونید انجام بدید، مثل این تصویری که الان دارین میبینید و این حرکت هم خیلی حرکت مفیدی هستش. در این حال حرکتی هستش که توی خونه هم میتونید انجام بدید و دستاتون رو تقویت کنین. یادتون باشه بعد از هر تمرین قدرتی لازمه که شما از پروتئین استفاده کنین. اگر تمرین قدرتی وقتی انجام میدین بلافاصله بعدش میرین خونه و ناهار میخورین که نیاز به مکمل پروتئین ندارین، اما اگر توی باشگاه هستین و 2-3 ساعت فاصله داره با ناهارتون حتما از مکمل پروتئین استفاده کنید. ببینید بچه‌ها من امروز ماهی درست کردم برای ناهار. این روغن تنی ماهی رو میبینیم، من اصلا یه قطره هم روغن بهش نزدم. اینو بدونید ماهی سالمون یا ماهی قزل اینا ماهیایی هستن که خودشون روغن پس میدن. بنابراین وقتی من میذارم تو هواپس ببینید بعد من خیلی سرخ دوست ندارم باشه. حالا این سلیقه‌ایه، میتونید بذارین تایم بیشتری باشه که سرخ شه
برای کنارش هم امروز من برنج و نون استفاده نمیخوام بکنم، به جاش دارم از شلغم پخته شده، آووکادو و چغندر پخته شده استفاده میکنم. اینم نارنجای کوچولو خیلی آبدار و بامزه است. اینا رو میخوام کنار هم استفاده کنم برای وعده نهار. خب بچه‌ها، میخوام دلیل این که من نهار برنج استفاده نکردم و از این بشقاب دارم استفاده میکنم که یعنی کربوهیدرات، در واقع کربوهیدرات داره ها، فکر نکنیم مثلا چغندر یا مثلا لبو اینا کربوهیدرات نداره، نه اینا کربوهیدرات داره، قند هم داره. دلیل این که استفاده نکردم یکی این که من 2-3 روز سفر بودم و خب یه کمی از حالت روتینم خارج شدم. میخوام که یه ذره این بشقابمو که الان دوباره شروع کردم که حالا تو روتینم باشم یکم مدیریت کنم، این یکی از علتاشه. اما نیومدم چیزی رو حذفش کنم، یعنی اومدم یک سری جایگزینای گذاشتم که کالری کمتری مصرف کنم اما حواسم به پروتئین و فیبر و حالا اون چیزایی که باید چربی سالم اینها هستش. خب یکی از دلایلش این بود. یکی از دلایل این که من چغندر و شلغم پخته داشتم توی یخچال، گفتم بذار اینا رو هم استفاده کنم و وقتی اینها رو گذاشتم اومدم مدیریت کردم، دیگه نیومدم کنارش برنج یا نون مصرف کنم. نکته بعدی این هستش که خیلی از دوستان فکر میکنن که حالا چغندر، لبو یا آووکادو مثل این جور سیفیجات، مثل حالا یه سری سبزیجات دیگه مثل کاهو و خیار اینا میتونه مصرف آزاد داشته باشین توی رژیم، در صورتی که این رو باید بهتون بگم مثلا چغندر، لبو یا شلغم، آووکادو یا حالا کدو حلوایی اینها جزء سیفیجاتی هستن که کربوهیدرات دارن، قند دارن و کالری بالایی میتونه تو مصرف زیادشون شما دریافت کنین. بنابراین اینها رو هم باید حساب شده استفاده کنین. طوری نیستش که چون جزء سیفیجات هسته شما هر چقدر که دوست دارین میتونین مصرف کنین، نه، چون هم کالری اضافه دریافت میکنین هم قند بالایی دارن. بنابراین اینها رو هم باید به اندازه مصرف کنین و گاهی جایگزین یک سری مواد غذایی اینها رو استفاده کنین. و این رو باید بگم خب خواص بسیار زیادی داره، حتما توی سبد غذاییتون این سیفیجات رو داشته باشین. اگر توی کاهش وزن هستین و توی کسر کالری هستین، هر مواد غذایی که میخواید استفاده کنین حتما بریم با یه سرچ توی گوگل متوجه میشین که این مواد غذایی هر 100 گرمش چقدر کالری داره، چقدر قند داره. این دیگه دسترسیش الان برای همه راحت شده، با یه سرچ ساده میتونین اینها رو به دست بیارین. به خاطر اینکه خیلی مهمه شما طی این پروسه که دارین توی کاهش وزن هستین یعنی میکنین، توی این پروسه خیلی باید این موضوعات رو یاد بگیرین، بشه ملکه ذهنتون و این یادگیری‌ها بهتون کمک میکنه که شما توی طولانی مدت بتونید این وزنتون رو ثابت نگه دارید و اشتباه نکنین و یاد بگیرین که هر کجا که هستین، هر مواد غذایی که میخواین استفاده کنین به چه اندازه استفاده میتونین بکنین و ارزش غذاییش اصلا چطور هست و بهتره که چی رو استفاده بکنید. خب برای میان وعده عصرم تصمیم گرفتم هم قهوه داشته باشم، هم دلم میخواست قهوهم پروتئینه باشه. از طرفی میخواستم انرژیم بالا باشه چون کلی کار امروز باید انجام بدم، همین که میخواستم پروتئین دریافت کنم. پس اومدم شیر پروتئینی رو ریختم توی این لیوانی که الان دارین میبینید و بهش قهوه‌مو اضافه کردم. ولی یه چیز دیگه هم به این قهوهم اضافه کردم، اونم چیزی نیست جز پودر پروتئین. پودر پروتئین رو اومدم من با یک کمی شیر دوباره ترکیب کردم و همینطوری که میبینین یه حالتی مثل ماست شده بود، ولی اینو اومدم ریختم توی قهوه و بچه‌ها باید بهتون بگم خیلی خیلی خوشمزه شد. این یه اسکوپ شیر پروتئینش که یعنی همون پودر پروتئینش 15 گرم پروتئین داره. از طرفی شیری هم که ریختم حدود 15 گرم هم از شیرم استفاده، یعنی از پروتئین شیرم استفاده کردم و این لیوان قهوه من حدود 30 گرم پروتئین به من داد. این برای میان وعده عالیه بچه‌ها، هم خوشمزه بود، هم خیلی احساس سیری به من داد، هم این که پروتئینی هم بود. چه از این بهتر؟ بچه‌ها من برای امشب دارم سوپ درست میکنم. یه نکته رو میخواستم بگم. اولا که خب من با بال و گردن و اینا رو گذاشتم بپزه، بعد که پخت اینا گوشتش رو و استخونش رو جدا میکنم، گوشتش رو مجدد میریزم داخل سوپ هم جا بیفته. نکته‌ای که میخواستم بگم اینه، من به جای که ورمیشل استفاده کنم توی سوپ، میام از کینوا و جوی 2 سرپرک استفاده میکنم که لعاب بندازه. داخلش هم البته سیب زمینی هم ریختم. چرا از این کربوهیدرات ها استفاده میکنم؟ چون کربوهیدرات های مفید هستن و اینکه کینوا هم که وقتی داخلش میریزم و جوی 2 سر
پروتئین غذاییمو بالاتر میبره و ارزش غذایی بیشتری به من میده. بنابراین این سوپ رو من میتونم برای شام استفاده کنم، پروتئین خوبی داره و کربوهیدرات سالم هم داخلش استفاده کردم. اینجوری با تغییر غذاهایی که میریزین، به جای ورمیشل مثلا اینا رو میریزین، باعث میشه که مواد مغذی تری به بدنتون برسه. بچه‌ها سوپ امشب من آماده شد و همینطوری که میبینین داخلش کینوا ریختم و این بالو گردن که پختم گوشتاشو جدا کردم، نخود فرنگی ریختم، حتی باقالی هم پخته داشتم ریختم. همه اینا ریختم که ارزش غذایی شامم بالا بره و پروتئین خوبی بتونم دریافت کنم. خب ویدیو امروزمونم اینجا به پایان رسید. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. اگر سوالی دارین توی کامنت ها از من بپرسین، من سعی میکنم سوالاتتون رو توی ویدیوها جواب بدم. اینو بدونین استمراره که باعث میشه که شما موفق بشین و به هدفتون برسین. پس اگر یک روزی غافل شدین از رژیمتون یا از ورزشتون، ناامید نشین، از فرداش دوباره شروع کنین و برین که هدفتون رو دنبال کنید. این استمراره که شما رو به موفقیت میرسونه. مراقب خوشگلیاتون باشین، مراقب بدنتون باشین، چون با ارزش ترین چیزیه که شما میتونین داشته باشین و به دردتون میخوره. ماچ به کلتون.